و سوال دوم شما که به احتیاط یوراسیوز نیو یورو آسیا تاجیکستان کی می‌دارد و اگر درآید آیا باقی میماند یا نه، این دو مسئله از هم جدا هم برادری عزیز. شما میدونید که امام علی رحمان قریب 5-6 سال است که پافشاری داشت که به اتحاد یورو آسیا که به رهبری روسیه تشکیل شده است، در آن قرقیزستان و قزاقستان و ارمنستان و بلاروس اعضا هستند، وارد نشود. برای چی؟ برای آنکه اگر وارد این اتحاد گمرکی و اقتصادی شود، اون بعض داد و گرفتایی که در داخل کشور دارد با راه پنهان کردن تاموژنی و نلاگ و پولشویی، اون کمتر می شود. من نمیگم که پورا از بین می رود. بالاخره امام علی رحمان طاقت نکرد به این فشارهای پیوسته روسیه، زیرا حکومت روسیه گفت که اگر با ما هستی، شریک استراتژی هستی، از ما کمک نظامی میخوای، باید در این اتحاد یوراسیا باید که حتما وارد شوی و بالاخره من فکر میکنم که تحت فشارها و تاثیر وارد شد. اما فایده که از این وارد شوی به دست میاد، یگانش به نظر من این است که به مهاجرین ما در روسیه کمک میشود و مهاجرین ما از این پتنت های علاوگی که امروز بر سر آنها هست خلاص خواهند شد. امیدوارم مثل قرقیزها، ارمنها پتنت و حق کار و فعالیت و زندگی در روسیه را آسانتر به دست خواهند آورد. اما این هیچ ربطی ندارد با آن که اگر اینا وارد شدن، تاجیکستان وارد شد، حتما باید که کسی دیگر پرزیدنت باشد. نه، وارد شدن به اتحاد یوراسیا نه عمر حکومت امام علی رحمان را طولانی تر میکند، دراز میکند، نه کمتر. این از ما و شما وابسته است. قرقیزستان هم در اتحاد یوراسیا اعضا هست، ولی این پیش رای آن را نگرفت که مردم قرقیز اتنبایف را از قدرت دور کردند و جپرف را آوردند. اگر فردا مردم قرقیز که اعضای اتحاد یوراسیا است، اگر بخواهد که جبارف را هم یا جپرف را هم عوض کند، عضویتش در اتحاد یوراسیا مانع نخواهد شد. این برمیگردد وابسته است به رأی و به خواهش و به جسارت مردم قرقیز و تاجیک. از روسیه و از عضویت در اتحاد یوراسیا هیچ وابستگی ندارد برادری عزیز.